بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت شما شاگردای عزیز. به ادامه درس‌های گذشته انتیگرال ما در درس روز قبل انتیگرال شروع کردیم. امروز درس دوم ما از انتیگرال است. ما در درس قبل انتیگرال یک تعریف کردیم، گفتیم معکوس عملی مشتق انتیگرال میگه، به این معنا که قبلا برای ما مشتق یک تابع میداد، میگه از این مشتق میگی. در انتیگرال برای ما یک تابع میده، میگه مشتق کدام تابع است، یعنی تابع اولیش پیدا کن. مشتق کدام تابع است و دیگه عموما انتیگرال که است، خصوصا بخش انتیگرال غیر معین دریافت تابع اولیه می باشه. دریافت تابع چی می باشه؟ اولیه می باشه. اینا انتیگرال گفتیم به دو بخش است، یک انتیگرال معین، دیگه انتیگرال غیر معین. انتیگرال به دو بخش است، معین غیر معین. انتیگرال معین گفتیم به انتیگرال گفتن بشه که سرحد پایین و بالایش مشخص باشه، و انتیگرال غیر معین گفتیم به انتیگرال گفتن بشه که سرحد پایین و بالایش مشخص نباشه. و ما هم تو انتیگرال غیر معین شروع کردیم. انتیگرال چی رو شروع کردیم؟ غیر معین. انتیگرال غیر معین شروع کردیم. انتیگرال غیر معین تعریف کردیم، گفتیم که سرحد پایین و بالایش مشخص نباشه. از انتیگرال غیر معین دو تا قانون دادیم. یکی اگه داشته باشیم دو تا خواصش گفتیم که ما میتونیم به شکل جدا بگیریم. اگه داشته باشیم انتیگرال f(x) مثبت منفی gx dx مساوی به انتیگرال f(x) dx مثبت یا منفی gx dx، یا انتیگرال یک عدد ثابت میتونیم از انتیگرال بیرون بیاریم به این شکل. و دیگه قانون انتیگرال شروع کردیم. در انتیگرال ما دو قانون خواندیم. یک قانونش اگه داشته باشیم انتیگرال x به توان n مثبت 3 قانون خواندیم ببخشید. اگه داشته باشیم انتیگرال x به توان n dx مساوی به x به توان n مثبت 1 بر x به توان n مثبت 1 مثبت 3. و دیگه گفتیم انتیگرال e به توان x، انتیگرال 1 بر x dx مساوی به ln x است، یا انتیگرال u ضرب بر u مساوی به ln u است. اینا امروز قانون چهارمش است شاگردای عزیز. قانون چهارم اگر داشته باشین به این شکل سوال اگر داشته باشین، قانون چندم؟ چهارم. اگر داشته باشیم انتیگرال u ضرب در u به توان n dx، اینه به این ترتیب سوال داشته باشیم. انتیگرال u ضرب در u به توان n dx این مساوی به گرفته میتونیم u به توان n جمع 1 بر n جمع 1 مثبت 3. اینه به این ترتیب گرفته میتونیم. عین مثل x به توان n است. اونجا x که بود مشتقش خودش وجود داشته یک، اما اینجا u میتونه یک تابع باشه به شرطی که مشتقش اینجا باشه. سعی کنید چه تفاوت داره. سوال اول برای ما میتونه مثلا اگه داشته باشیم 2x ضرب در x مربع کل به توان چند 4. اینه به این شکل سوال برای ما داده. x مربع مثبت 1 کل به توان چند؟ کل به توان 4. اینه به این شکل سوال dx هم داره که خود مساوی چی میشه. الان میبینیم گفتیم اگه u ضرب در u به توان n dx، یعنی مشتق u در اینجا موجود باشه. میبینیم مشتق u در اینجا موجود است 2x. الان اگه ما مشتق داخل u را بگیریم u ما x مربع مثبت 1 ما مشتقی را بگیریم نمو ضرب زاریم 2 ضرب 1 2 x به توان 1 مشتق ثابت هم 0 است وجود داره. الان مستقیم وقتی که مشتقش وجود میداشت ما اینو میگفتیم مساوی بر u به توان n جمع 1. الان u ما چی است؟ x مربع مثبت 1 کل به توان n 4 است. 4 جمع 1 بر مخرج هم n جمع 1 یا 4 جمع 1 مثبت 3. در نتیجه از این کلام اگه ساده‌تر نوشته کنیم x مربع مثبت 1 کل به توان n جمع 1 5 بر چند بر 5 مثبت 3 عدد ثابت خودش. این جوابش است. اما این رو میتونیم از تعویض هم کار بگیریم. اینا در تعویض همیشه u را تعویض میکنیم به یک عدد به یک متعویض. مثلا داخل قوس u داریم x مربع مثبت 1 مثلا تعویض میکنیم فرضاً به t تعویض کنیم. اینا از یک مشتق بگیریم 2x dx مشتقش عدد ثابت هم خود 0 است مساوی به انتیگرال t dt. ما از جای dx اگر پیدا بکنیم یا dx را پیدا بکنیم اطراف تقسیم چی میکنیم؟ اطراف تقسیم 2x بکنیم. دیگه این طرف هم تقسیم 2x بکنیم چون هدف ما پیدا کردیم 2x است. این طرف هم تقسیم 2x. این با این خلاص میشه dx مساوی به چند میشه؟ مساوی به dt بر 2x. این قیمتاش رو واسه میکنیم در اصل انتیگرال. پس میگیم انتیگرال 2x فعلا خودش هم میمونیم 2x خودش باشه ضرب در اینا رو به t تعویض کرده بودیم. میگیم t به توان 4 ضرب در dx هم قیمتش رو پیدا کردیم. dx قیمتش چی است؟ dt بر 2x. اینه به این شکل. اینا رو میگیم این 2x با این 2x خلاص میشه. چیزی که میمونه چی میمونه؟ انتیگرال t به توان 4 dt.
اینا رو ما اینا خوانده بودیم در قانون اول که x به توان n، اینا x ما t است، n ما 4 است. پس اینا گرفتن میتونیم مساوی به t به توان 4 جمع 1 5 بر چند بر 5 مثبت 30 خودش. این از تعویض. اینا دوباره قیمت t را در جایش وضع میکنیم. t را چی وضع کرده بودیم؟ t مساوی به x مربع مثبت 1 است. پس جای t قیمتش وضع کنیم. نتیجه x مربع مثبت 1 کل به توان عدد ثابت خودش 4 بر 5 مثبت 30. اینا می‌بینید هر دو حالت جواب فرق نمیکنه، چی به اون شکل باشه چی به این شکل. هم می‌تونیم از شکل تعویض استفاده کنیم، هم مستقیم از فرمول استفاده بکنیم. یا سوال دو میشه متوجه باشید شاگردای عزیز. کدام گپ نداره. سوال چندم؟ سوال دو. سوال دو اگر داشته باشیم انتگرال کوساین x ضرب در ساین به توان 8 x dx مساوی به چی میشه؟ این حال اینجا یو زبر ما کوساین است، یوی ما ساین است. اگر ما مشتق ساین بگیریم کوساین است. مشتق ساین چی است؟ کوساین است. این حال مشتقش در پشت سرش موجود است. خیلی ساده گرفته میتونیم یو به توان n جمع 1. این حال n 8 است، یو ساین است. نوشته کردن میتونیم ساین به توان چند؟ n جمع 1 8 جمع 1 8 جمع 1 چند میشه؟ 9 میشه. مستقیم نوشته میکنیم بر مخرج 9 n جمع 1 مثبت 30. اونم جوابش است. بازم از تعویض کار میگیریم. اگر از تعویض کار بگیریم همیشه یو را تعویض میکنیم. میگیم ساین x به چی تعویض میکنیم؟ ساین x فرضاً به t تعویض میکنیم به یک متعادل. از چه اگر مشتق ساین بگیریم چی است؟ کوساین x. مشتق ساین x کوساین x dx. مشتق x هم dx مساوی به مشتق t dt چی میشه؟ dt. اینا به این ترتیب. اگر ما از dx پیدا کنیم اطراف تقسیم کوساین بکنیم، اطراف تقسیم کوساین x بکنیم dx مساوی به dt بر چی میشه؟ بر کوساین x. اینا به این ترتیب. اینا قیمتایی که تعویضی که وضع کردیم تعویضی که کردیم در فرمول وضع میکنیم. انتگرال خودش کوساین فعلا خودش هم میمونیم. کوساین x خودش باشه ضرب در ساین x به t تعویض کردیم. میگیم t نمایش خودش 8. d چند؟ d خود dx هم قیمتش جایش وضع میکنیم. dx چی است؟ dt بر کوساین t است. پس میگیم dt بر چند؟ بر کوساین x. مخرج x است. dt بر کوساین x. کوساین x با کوساین x خلاص میشه. چیزی که میمونه انتگرال t به توان 8 dt میمونه. این شکل فرمول اول گرفت. پس این گرفتن میتونیم t به توان 9 بر چند؟ بر 9 مثبت 1. این مثبت 30 عدد ثابت. خب این t را جایش قیمتش وضع میکنیم. t را قیمتش چند است؟ ساین است. پس در جای t ساین وضع میکنیم. میگیم ساین به توان 9 x بر 9 مثبت 30. میبینید از هر دو حالت چی فرق نمیکنه. از حالت هم ساین خب x داره. ساین به توان 9 x بر 9 مثبت 30 در حالت مردش جوابش یک جواب میبره. کدام فرق نمیکنه. یک سوال دیگه از این کار میکنیم. زیاد روی گپ نمیپیچیم، ساده است دیگه. سوال چندم میشه؟ سوال سوم از بخش در قصه کنیم. سوال سوم مثلا برای ما میته سوال سوم اگر داشته باشیم فرضاً انتگرال 4x به توان 3 مثبت 6 x به توان 5 ضرب در x به توان 4 مثبت x به توان 6 کل به توان 12 dx مساوی چه میشه؟ این تو یک سوال دادم میگم این را پیدا کن. این یو زبر این یو است. میبینید مشتق قبلی هم هست یا نه؟ اگر ما از مشتق بگیریم نماز ضرب بزنیم 4 ضرب 1 4 x به توان 3 مثبت خودش این مشتقی 6 ضرب 1 6 x به توان این جمع 1 5. پس مشتق هم اینجا موجود است. مشتقش که اینجا موجود باشه این یو قبول میگیریم این یو زبر. پس میگیم x به توان 4 مثبت x به توان 6 کل به توان n جمع 1 12 جمع 1 13 مخرج هم n جمع 1 اون فرمولش 12 جمع 1 13 مثبت 30. اینه به جوابش است. اگر از این طریق نفهمیدیم فقط تعویض میکنیم. یو را تعویض میکنیم. اینه چی میکنیم؟ تعویض میکنیم. اگر این را تعویض بکنیم میگیم x به توان چند؟ x به توان 4 مثبت x به توان 6 مثلا به یک عدد به t تعویض میکنیم. فرق نمیکنه. اگر بر قیمت تعویض کنیم یا یک دفعه از مشتق میگیریم. اگر مشتق را بگیریم مشتق چی میشه؟ 3x به توان 4x نماز ضرب بزنیم
4x به توان 3 مثبت نما ضرب ضریب 6x به توان 5 dx مساوی به مشتق t dt. اینا رو اطراف اگر تقسیم چی بکنیم؟ تقسیم ضریب dx بکنیم. اطراف تقسیم ضریب dx بکنیم. از جا dx مساوی است بر dt بر مخرج 4x به توان 3 مثبت 6x به توان 5 پیدا میشه. خب این قیمت ها رو وضع میکنیم در چی؟ در انتگرال. میگیم انتگرالی این فعلا خودش باشه 4x به توان 3 مثبت 6x به توان 5 ضرب در اینا ایره کلا به t تعویض کردیم. t به توان 12 ضرب در dx هم قیمتش رو پیدا کردیم. dx dt بر 4x به توان چند 4x به توان 3 مثبت 6x به توان چند 6x به توان 5. این که t خلاص میشه. تنها t به توان 12 میمونه. t به توان 12 dt میمونه. اگر این انتگرالش بگیریم t به توان چند 13 بر 13 مثبت 30. اینا t را قیمتش وضع میکنیم. t مساوی به چی است؟ x به توان 4 مثبت 6 است. پس از اگر t را قیمتش وضع کنیم نوشته کنیم میتونیم x به توان 4 مثبت x به توان 6 کل به توان چند 13 13 بر چند 13 بر 13 مثبت 30 عدد ثابت هم خودش. به این ترتیب میتونیم خیلی ساده چی کنیم پیدا کنیم انتگرال. کدام گپ نداره. خب اینا حالت قانون چهارم بود. قانون پنجم سعید مشاهده عزیز. قانون پنجم برای ما به این شکل اگر سوال بود داشته باشیم اگر انتگرال قانون پنجم. خب قانون پنجم داشته باشیم انتگرال ای به توان x dx. اینه به این ترتیب. اگر داشته باشیم انتگرال ای به توان x dx مساوی به خود ای به توان x مثبت 30 است. چون مشتق ای به توان x خودش هست. پس میگیم انتگرال ای به توان x dx مساوی به خود ای به توان x dx است. اینا لیه قانون پنجم بود. ششم میشه سعی شاگرد عزیز. اگر ششم میشه این در بالا من نوشته میکنم. ششم میشه داشته باشیم انتگرال u زبر ضرب در ای به توان چی؟ ای به توان u dx به این ترتیب اگر داشته باشیم انتگرال u زبر ضرب در ای به توان x dx مساوی به خود ای به توان u مثبت 30 است. خود ای به توان u مثبت 30 است. سوالش متوجه باشه. خب اینه که یاد گرفتیم و خلاص پنجمی ساده بشه. اگر داشته باشیم انتگرال u زبر ضرب در ای به توان u dx مساوی به ای به توان u مثبت 30 است. یعنی چیزی که بر نمای ای است باید مشتقش در پشت سر وجود باشه. مثلا سوال اول سعی کنیم اگر داشته باشیم انتگرال 2x ضرب در ای به توان x مربع dx x مربع dx. این مشتق نما u است. u را ببینیم اگر مشتقش بگیریم u را مشتقش 2x میشه. 2x در اینجا وجود داره. 2x که در اینجا وجود داشت خیلی ساده میگیم ای به توان x مربع مثبت 30 جا میشه. از این طریق همیشه ای هم میتونیم از تعویض کار بگیریم. از چی از تعویض؟ از تعویض اینا همیشه u را تعویض میکنیم. میگیم x مربع را تعویض میکنیم به t. به یک متعادل به u یا به هر چیز که تعویض کرده میتونیم. خب x مربع را به t تعویض کردیم مشتقش مساوی به 2x dx مساوی به اینا dt را t را چی است dt. اینا به این ترتیب. هدف ما پیدا کردن چی است dx است. اطراف تقسیم 2x که بکنیم dx مساوی به چند میشه؟ dx مساوی به dt بر چند 2x میشه. این قیمتایی که پیدا کردیم در چی وضع میکنیم؟ در انتگرال در اصل انتگرال وضع میکنیم. نتیجه انتگرال خودش نوشته میکنیم 2x بگیم خودش باشه 2x ضرب در این هم خودش نوشته میکنیم. اینا x مربع ما به t تعویض کردیم. پس چی میمونیم؟ t میمونیم. dx هم به چی رو پیدا کردیم؟ dx مساوی به dt بر 2x پیدا کردیم. پس میگیم dt بر چی؟ بر 2x. اینا به این ترتیب. این با این خلاص میشه. اینا ای به توان t dt مون. قانون پنجم ای به توان x dx خود ای به توان x dx چون مشتقش خودش میشه. ای به توان t مثبت 30 میشه. اینا دوباره قیمت t را وضع میکنیم. t را مساوی به x مربع وضع کردیم. چی تعویض کردیم؟ پس میگیم ای به توان x مربع مثبت 30. از هر دو حالت چه میکنه؟ فرق نمیکنه. از جمع ای به توان x مربع مثبت 30 پیدا کردیم، از جمع به این شکل پیدا کردیم. خب سوال دوم مسئله کنید از بخش شاگردای عزیز. سوال چندم؟ سوال دوم. سوال دوم اگر داشته باشیم انتگرال کوساین x ضرب در ای به توان ساین x dx مساوی به چی میشه؟ اینا اگر پیدا بکنیم انتگرال کوساین x ضرب در ای به توان ساین x dx
ما از جسه که ما می‌بینیم نما یو است، یو زبر یو. اینا اگر ما مشتق ساین بگیریم چی است؟ کوساین است که در اینجا وجود دارد. پس ای به توان یو سکو یو زبر ضرب در ای به توان یو باشه مساوی به ای به توان یو مثبت 3 است. پس خیلی ساده خودش نوشته کرده میتونه میگیم جوابش ای به توان چی؟ ساین ایکس مثبت 3. این جوابش. اگر نفهمیدیم چیکار میکنیم مشتق تعویض میکنیم. اگر تعویض در قصه کنیم همیشه یو را تعویض میکنیم. میگیم ساین ایکس را به چی تعویض میکنیم؟ ساین ایکس مثلا به تی تعویض کنیم. به تی تعویض کنیم. یعنی مشتقی را میگیریم. مشتق ساین چی است؟ کوساین است. مشتق ساین ایکس کوساین ایکس از ایکس هم دی ایکس مساوی بر از دی تی از تی چی است؟ دی تی. اینا دی ایکس هدف ما پیدا کردنش است. دی ایکس که پیدا کنیم اطراف تقسیم ضریب دی ایکس میکنیم. تقسیم ضریب دی ایکس کوساین است. اطراف تقسیم کوساین بکنیم. کوساین از این طرف خلاص میشه. دی ایکس مساوی به چی؟ دی تی بر کوساین ایکس. به این ترتیب پیدا میشه. خب اینو میره در فرمول وضع میکنیم. همین تعویضی که کردیم در فرمول وضع میکنیم. در فرمول وضع کنیم انتگرال خودش نوشته میکنیم. کوساین ایکس هم میگیم فعلا خودش باشه ضرب در ای را خودش نوشته میکنیم. ساین با تی تعویض کرده بودیم. با تی تعویض کردیم. ضرب در اینا دی ایکس هم پیدا کردیم دی تی بر کوساین ایکس. پس میگیم دی تی بر چی؟ بر کوساین ایکس. اینه به این ترتیب. کوساین ایکس با کوساین ایکس خلاص میشه. چی میشه؟ کوساین ایکس با کوساین ایکس خلاص میشه. در نتیجه انتگرال ای به توان تی دی تی میمونه. انتگرال ای به توان تی دی تی. انتگرال ای به توان تی دی تی خود ای به توان تی مثبت 3 است. اینا تی را قبلا اینجا تعویض کردیم آورده دوباره قیمتش ساین ایکس هم مساوی به تی تعویض کردیم یا تی مساوی به ساین ایکس است. پس اینجا دوباره قیمت ساین را وضع میکنیم. میگیم جای تی ساین ای به توان ساین ایکس مثبت 3 خودش. از هر دو حالت جا فرق نمیکنه شاگرد. چی از طریق پیدا کنیم چی از طریق. اگر فرمول از یادمون میره بعضی وقت ما میتونیم فقط از تعویض سوالا را خیلی ساده حل کنیم. سوال سوم از بحث کنیم. سوال آخر که باز در حالت بعدی بریم در بحث کنیم. سوال سوم برای ما سوال دادن به این ترتیب. سوال سوم انتگرال 3x مربع مثبت 4 ضرب در ای به توان x مکعب مثبت 4x dx مساوی به چی میشه؟ خب اینا اگه ما یک مشتق نما را ببینیم مشتق نما را مشتقش بگیریم 3 ضرب 1 3 x به توان 2 یا 3x مربع مثبت مشتق 4x 4 پس میبینیم 3x مربع مثبت 4 مشتقش هم اینجا هست میگیم جوابش مساوی به ای به توان u x مکعب است x مکعب مثبت 4x و مثبت 3 اینم جوابش است شاگرد. اگر گفتیم بعضی وقت فرمول از یادمون میره ما میتونیم خیلی ساده است تعویض میره پیدا کنیم. تعویض میکنیم همیشه نما را تعویض میکنیم. x به توان چند x به توان 3 مثبت 4x فرضاً به چه تعویض میکنیم؟ به یک عدد مثلا به تی تعویض کنیم. اینا رو به تی که تعویض کردیم یک دفعه از این مشتق میگیریم. از یک مشتق بگیریم 3 ضرب 1 3 x مربع مثبت 4 خب مشتق 4x 4 میشه ضرب در چی dx مساوی به مشتق t مساوی به dt. اطراف تقسیم ضریب x میکنیم چون ما dx از اطراف تقسیم dx میکنیم. اطراف تقسیم dx بکنیم dx مساوی به dt بر این طرف خلاص بشه این در مخرج میمونه 3x مربع مثبت 4. اینا به این ترتیب چرا dt را پیدا کنیم. اینا dx را پیدا کنیم. من قیمت را برده در اصل انتگرال وضع میکنیم. میگیم انتگرال 3x مربع را خودش نوشته میکنیم 3x مربع مثبت 4 این را خودش نوشته کنیم ضرب در ای به توان این را کلا به تی تعویض کنیم ای به توان تی جای dx هم قیمتش میمونیم dx مساوی به dt برای یک چیز ضرب در dt بر 3x مربع مثبت 4 این را dx هم قیمتش وضع کنیم. اینا با این خلاص میشه چیزی که میمونه انتگرال ای به توان تی دی تی میمونه. انتگرال ای به توان تی دی تی خود ای به توان تی مثبت 3 است. خود ای به توان تی مثبت 3 است. اینا تی را قیمتش دوباره جایش وضع میکنیم. ای را خودش نوشته میکنیم تی را قیمتش اینجا. تی مساوی به x مکعب مثبت 4x است. قیمتش وضع میکنیم. x مکعب مثبت 4x و مثبت 3 را خودش. اینا به این ترتیب پیدا کردیم. در ضرب حالت جواب فرق نمیکنه شاگرد. که کدام گپ نداره فقط سوال است اگر به این شکل مستقیم فهمیدیم خوب اون خیلی ساده پیدا میکنیم از فرمول اگر یادمون بود. اگر فرمول یادمون نبود میتونیم از روش دوم از تعویض استفاده کنیم. کدام گپ نداره. این حال قانون ششم بود هفتم میشه متوجه به شاگردای عزیز.
هفتمش به این شکل سوال برای ما میاد. اگر داشته باشیم هفتمش انتگرال a به توان x dx، اینه به این ترتیب. اگر داشته باشیم انتگرال a به توان x dx مساوی به a به توان x بر چی؟ بر لن a مثبت c، این انتگرالش. قانون چندم بود؟ هفتم. انتگرال a به توان x dx مساوی به a به توان x بر لن x مثبت c است. اینا هفتم بود. هشتمش سعی کنید. هشتمش هم اینا مشابه با می است. اگر داشته باشیم هشتمش ارزش به یک شکل سوال کار بشه انتگرال u زبر ضرب در a به توان u، اینه که یک چیز داشته باشیم. انتگرال u زبر ضرب در a به توان u مساوی به a به توان u بر چی؟ بر لن a، اینه لن پایدار مثبت c، اینه به ترتیب قانون هفتم هشتم. اینا سوالش رو سعی کنیم. سوال اول اگر داشته باشیم انتگرال 4 ضرب در a به توان چی؟ 4x، اینه به ترتیب. خب انتگرال 4 ضرب در a به توان 4x اینا a مو a خودش a است. یا میرم یک عدد میگیریم، مثلا a رو میگیریم 5، اینه به ترتیب. اگر داشته باشیم خب فعلا تا یک سوال a کار میکنیم. اگر داشته باشیم 4 ضرب در a به توان چی؟ a باشه. خب 4 ضرب در a به توان 4x. اگر از جمع انتگرال اینا پیدا بکنیم اینا مشتق نمو 4a مشتق 4x 4 است. اینجا وجود داره، خیلی ساده نوشته کردم میتونیم میگیم a به توان چی؟ 4x بر لن a، اینه به ترتیب مثبت c هم داره. خب از این طریقه میشه مثل درسای گذشته میتونیم از تعویض استفاده کنیم. نمو را تعویض میکنیم، میگیم 4x به چی تعویض میکنیم؟ 4x فرضاً به t تعویض میکنیم. اینا از یک مشتق بگیریم، مشتق 4x 4 dx مساوی به چی؟ مساوی به dt. خب عدد ما پیدا کردن dx اطراف تقسیم ضریب dx یعنی 4 بکنیم، اطراف تقسیم 4 بکنیم، dx مساوی به چی میشه؟ 4t بر 4 میشه. اینه می تعویض دوباره در انتگرال چی میکنیم؟ وضع میکنیم. در انتگرال وضع کنیم، نتیجه انتگرال 4 عدد ثابت از خودش ضرب در a به توان چی؟ a به توان 4x. خب 4x را تعویض کردیم به t، a به توان t ضرب در dx هم قیمتش هم میمونه، dx داره که خدا می ضرب در چی؟ dx را قیمتش هم dx را قیمتش چی پیدا کردیم؟ dx مساوی به dt بر 4 نوشته میکنیم dt بر چند؟ dt بر 4. اینا رو بگیم 4 با 4 خلاص، چیزی که میمونه نتیجه انتگرال a به توان t dt، a به توان t dt. خب انتگرال a به توان t dt میشه a به توان t بر لن a مثبت c، این از خلاص مساوی به لن a مثبت c. خب اینا t را دوباره قیمتش میگیم a به توان t را قیمتش اینه t مساوی به 4x است. پس جای چی؟ جای t قیمتش است میگیم 4x بر 4 مثبت c. 4x جای t وضع کنیم، مخرج هم چی است؟ لن a مثبت c. از هر دو حالت جواب فرق نمیکنه. از جمع پیدا کردیم همون جواب است، از دو حالت هم پیدا کردیم همون جواب است. که به این شکل خیلی ساده ما میتونیم سوالا رو چیکنیم حل کنیم که هر قدر سوال باشه یعنی یا از فرمول یا از تعویض از هر کدومش که خواستیم میتونیم شاگرد چیکنیم حل بکنیم. که چند خواص دیگه ما تا خواص هشتم خوندیم، یک دو سه خواص دیگه از انتگرال مونده. ان شاء الله در درس بعدی روز بعدی درس ادامه میدیم. به این شکل درس امروز به پایان برسانیم با خلاصه درس. فقط از امروز ما چند خواص خواندیم که خواص اولش اگر داشته باشیم e به توان x dx مساوی به خود e به توان x میشد. اگر انتگرال u زبر ضرب در e به توان u می بود dx مساوی به چی میشد؟ لن u میشد. به این ترتیب این دو خواص هم که در تخته نوشته است نگفتم، به این شکل ما حل کردیم. سوال هم دیدیم که از دو روش، یکی از روش تعویض کار میگرفتیم، یکی مستقیم از فرمول. خداحافظ، تشکر.